انشراح صدره. دومین عامل ابن القیم میگه النور الذی یقذفه الله فی قلب العبد، اون نور ایمانی است که خدا تو دل یک بنده قرار میده. چه دلی به خدا تو نشون دادی که خدا این نورش رو بلند بکنه بندازه تو دلت. و در وصف ابوبکر صدیق پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه ابوبکر صدیق این شایستگی رو پیدا نکرده و این جایگاه رو پیدا نکرده مگر با نوری که خداوند پرت کرد تو دل او. از خدا بطلب تا دلتو آماده بکنه و این نور خودش، الله نور السماوات و الارض، پرت بکنه تو دلت. نور ایمان، فانه یشرح الصدر و یوسعه و یفرح القلب. چه تعبیرای زیبایی داره. من همه تعبیراش ننوشتم، من شاید 7-8 صفحه رو تو یک صفحه خلاصه کردم. همین 2-3 جمله میگه وقتی خداوند این نور رو پرت میکنه تو دلت، دلت وسیع میشه، وسعت پیدا میکنه و قلبت مسرور میشه. نور ایمان روشنایی است. همینطوری که این نور ما رو آرامش میده، نور ایمان دیگه آرامشش خدا میداند. الله نور السماوات و الارض. امام ترمذی در جامع خودش روایت میکنه از پیامبر صلی الله علیه و سلم که میفرمایند قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا دخل النور القلب انفسح وانشرح قالوا وما علامة ذلك يا رسول الله قال الانابة الى دار الخلود والتجافي عن دار الغرور والاستعداد للموت قبل نزوله. امام ترمذی روایت میکنه که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند وقتی که نور ایمان بر دل مؤمن و بر دل مسلمان و بندگی خدا وارد شد، انفسح، دل وسیع میشه، و انشرح، و آرام میگیرد. سوال کردن یا رسول الله ما علامت ذلك، علامت و نشانه این که دل وسیع میشه و منشرح میشه چیه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودن وقتی دل آرام گرفت و وسیع شد، الانابة الى دار الخلود، مشتاق آخرت میشه. تو اون دل شوق و اشتیاق آخرت میاد. و از دار فنا تجافی میکنه، فاصله میگیره. همینجور که در دنیاست احساس میکنی که این برای این دنیا ساخته نشده. بعضی انسانها همینجور که روی این زمین دارن حرکت میکنن، از حرکتشون میگی این آینده بزرگی داره، این آینده درخشانی داره. و بعضی از مسلمان ها همینطور که راه میرن میدونی که اینها مال این دنیا نیستن. در صدر اسلام هم نشانه های زیادی داشتیم که دیشب من به 10 تاشون اشاره کردم. خلفای راشدین و عشره مبشره روی زمین راه میرفتن، پیامبر اشاره میکرد که اینها بهشتی هستند، اینها بهشتی هستند. چون از راه رفتنشون و از حرکتشون مشخصه که اینا مال این دنیا نیستن و دل به این دنیا نبستن و مشتاق آخرتن. و دعای حضرت عمر رضی الله عنه که همیشه دعا میکرد خدایا شهادت در راه خودت و مردن در شهر پیامبرت نصیب من کن. تعجب میکردن صحابه، شهادت باید به جهاد بره، خارج از مدینه بره، چطوری میگه شهادت در راه خودت و مرگ در مدینه؟ تا این که در محراب رسول الله صلی الله علیه و سلم توسط ابو لؤلؤ مجوسی ایرانی که آرامگاه بزرگی الان در کاشان هم براش درست کردن، در کاشان اگر برید یک آرامگاه بزرگی به عنوان مرد بزرگی که بزرگترین خدمت به جهان اسلام کرده و این مرد خطرناک رو از بین برد. در خود محراب خنجر ناجوان مردانه از پشت وارد کرد و دعای عمر مستجاب شد. اما قبل از اینکه شهادت نصیبش بشه
سوال کرد چه کسی منو ضربه زده؟ پسرش گفت که ابو لؤلؤ مجوسی. گفت الحمدلله که یک مسلمان به من ضربه نزد. گفت بابا و عبدالله پسر بزرگش برو پیش ام المؤمنین عایشه سلام منو بهش برسون، بگو بابا سلام میرساند. و بابا که امیر المؤمنین باشه، خلیفه مسلمین باشه، خنجر خورده و این خنجر بوی شهادت ازش میاد. اگر من در این ضربه مردم و شهید شدم، شما اجازه میدی که من بیام کنار شوهرت که رسول خدا صلی الله علیه وسلم باشه و کنار بابای تو اونجا در حجره تو و خانه تو دفن بشم؟ من دوست دارم اونجا بخوابم، ولی اونجا مال توست، یکی شوهرته یکی باباته، شاید تو دوست داری اونجا بخوابید. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنهما گفت برو به بابا سلام برسون به امیر المؤمنین، بگو من از حقم تنازل میکنم و اینجا رو به شما اهدا میکنم. یادتون میاد دیشب گفتم که رسول الله صلی الله علیه و سلم در وصف ابوبکر و عمر میگفت دخلت انا و ابوبکر و عمر، خرجت انا و ابوبکر و عمر. از بس که دوستشان داشت و بهشون نزدیک بود همیشه میگفت من و ابوبکر و عمر داخل شدیم، من و ابوبکر و عمر خارج شدیم، من و ابوبکر و عمر اونجا رفتیم، من و ابوبکر و عمر از اونجا آمدیم. و امیر المؤمنین اون ضربه شهادتش بود و دعاش مستجاب شد و دلش همیشه هوای آخرت داشت، چون که منشرح صدر شده بود و نور ایمان بر اون تابیده بود. دیگه به این دارالفنا اعتنایی نمی کرد، اما دارالفنا رو آباد کرده بود با عبادت و تقوا و عدالت و دادگری که داشته. و علمای بزرگ میگویند اگر که احساس میکنید دلت سنگین میشود، دلت سخت میشود، زندگی امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رو مطالعه بکن. ما فکر میکنیم اون مرد خشنی بوده، نه، مهربان بوده، خیلی مهربان بوده و مهربانیش در حق ما ایرانی ها ثابت شد که دین را برای ما آورد، وگرنه باید الان آتش میپرستیدیم. آتشی که با آب خنثی میشه و آبی که با باد خنثی میشه. فکر نکنی آتش قوی شایستگی خدا بودن داره. این آتشی که همه چیز میسوزونه با آب خنثی میشه، آب بریز روش خاموش میشه. پس این نمیتونه خدای ما باشه. آتشی که خاموش میشه نمیتونه خدا باشه. اون رب العالمینی که خاموش نمیشه. و ام المؤمنین عایشه بعد از اینکه رحلت نمودن در قبرستان بقیع دفن شدن. الان رسول الله صلی الله علیه وسلم و ابوبکر و عمر این ستا در حجره ام المؤمنین عایشه خوابیدن. و تجافی عن دار الغرور و الاستعداد للموت قبل نزوله، و آماده مرگ بودن قبل از اینکه مرگ برسد. وقتی نور ایمان میتابد در تاریخ بشریت گذشته و معاصر و آینده، بجز در فرهنگ اسلام و در ابناء مسلمین و فرزندان مسلمین، در هیچ ادیان منحرفی امروز این نیست که طرف به خاطر رضای خدا با این همه آرزوهاش در سن 15 سالگی و 16 سالگی و 18 سالگی هنوز زن نگرفته، هنوز خونه درست نکرده، هنوز تحصیلاتش کامل نشده، هنوز آرزوهای متنوع و مختلفش فراهم نشده، 10 کیلو TNT به شکمش ببنده، به کمرش ببنده، بره خودشو منفجر بکنه و 100 تا صهیونیست بکشه. واقعا این چیز عجیب و غریبه برای یهود. این در فرهنگ شهادت طلبی فقط در فرهنگ غنی اسلامی هست که دارالسلام و دارالخلود و رضای رب العالمین در نتیجه نور ایمانی که بر دلش میتابه. امروز اگر عالم اسلامی
با میلیون ها جوانش ورق بزنید، چند میلیون آماده شهادت رو میتونید. در کشور افغانستان وقتی که روس‌ها وارد شدن فقط 5000 جوان سعودی که میلیونر بودن اونجا بودن برای شهادت رفتن. 5000 فقط جوان سعودی بین 15 سال و 18 سال و 20 سال و 25 سال، اونهایی که مرسدس بنز زیر پا کردن، نه اون گداگشنه ها. اسلام دین تروریستی نیست، ولی اسلام با اونهایی که قلدرن افرادی رو تربیت کرده، همونطوری که اونها زندگی رو دوست دارن، اونها مرگ در راه خدا و مردن در راه خدا رو دوست دارن. اولین عامل هدایت و توحید، دومین عامل نور ایمانی که بر دل انسان میتابد، سومین عامل علم. وقت ما هم تمام شده، فردا شب انشاءالله به 2 از عوامل دیگر میپردازیم. قرار نشده بیش از نیم ساعت مصدق عزیزان بشیم، دنبالش انشاءالله فردا که انشاءالله تو حافظتون بمونه، تو ذهنتون بمونه. ما هم داریم ضبط میکنیم، انشاءالله این فیلم بعد از رمضان میکس میشه. دوستانی که علاقه‌مندن میتونن دوباره مروری بکنن و به دوستانشون اگه اشکالاتی هم داره برطرف بکنن، تذکر بدن و در اختیار دوستانشون قرار بدن.